با سلام خدمت تمام شما عزیزان. اومدیم براتون آموزش تعویض پمپ پژو رو نشونتون بدیم. ابتدا صندلی رو برداشتیم. بعد از اینکه این درپوش برمیداریم، پمپ دقیقا زیر این درپوش قرار گرفته و این عزیزمون به خاطر شکستگی این لوله و نشتی بنزین که ترک جزئی داشت مراجعه کرده بود. بعد از اینکه ابتدای دستگاه، بعد از جدا کردن لوله ها، دستگاه رو میذاریم روش و مهره دری پمپ رو آزاد میکنیم. بعد از باز کردن، من این شل کردم به خاطر اینکه یکم صفر بود. بعد از جدا کردن دری مهره پمپ میرسیم طرف خود پمپ و به آروم پمپ رو بالا میکشیم. چون بنزین پر ماشینه یکم با دقت بیشتری که کمتر بنزین داخل ماشین بریزه. پمپ میگیریم بالا، یکم بگیرید بالا که داخل محفظه پمپ بنزین خالی بشه توی بایک. چند ثانیه صبر میکنیم. الان چون که تخلیه نشده یه دکمه زیر پمپ داره که اونو فشار میدیم که سریعتر خالی بشه. من یه دستم گیره، کسی هم نیست کمکم بکنه. یکم ناجوره. پمپ میاری بالا، یه دکمه کوچیک زیر پمپ داریم، اونو فشارش میدیم تا پمپ مقصد زودتر خالی بشه. حالا پیداش نمی کنیم. بله اینا پمپ کاملا خالی میکنیم داخل باک. و بعد میاریم بیرون. الان دیگه پمپمون یه سال دنباله بوی، بعضی موقع بوی شدید بنزین داخل ماشین میاد یا بنزین میزنید میگید بعد از اینکه بنزینمون فول میشه. علتش یکیش این میشه، این نوار دور، یکی مهره‌ای که بهتون نشون دادم و یکی هم ترک جزئی که روی اینه. ببینید یه ترک جزئی داشت که وقتی فشار پمپ میومد روش، از بین این ترک بنزین میومد اینور. در اطلاعات بعدی در خدمتتون هستیم.